نام قسمی که میبینین امروز در مورد بیت کوین خلاصه گپ میزنیم و میبینین که بیت کوین به کدام طرف روان است. اما قسمی که میبینین در ویدیوی قبلی براتون گفتم منطقه تقاضای خیلی قوی بیت کوین است، چون گپ سیمی داریم و اما قسمی که میبینین گپ سیمی پر شده و بازار پس دوباره گپ سعودی که داشته هم همچنان پر ساخته، نه آنچنان خوب ولی تا حد پر ساخته و این چیز سیگنال بوده میتونه آیا بازار پس دوباره واکنش نشان داده و پایین میاد یا اینکه رو بالا میره. اخبار خوب در مورد ارزهای دیجیتال چی است؟ فعلا فدرال رزرو در تاریخ 17 چی تصمیمای خود گرفت؟ حالا بهترین وقت به خاطر خرید اتریوم است یا هم خرید بیت کوین است. و امروز در مورد آلت کوین های صحبت میکنیم که خودم خریدیم و همچنان دوستشون دارم و در قیمت های براتون میگم که میتونه برای شما سودده باشه. و رشد بازار امریکا شروع شده و کریپتو همچنان قدمایی که استاک امریکا میزنه را تعقیب میکنه. و همچنان امروز در مورد صحبت میکنیم که دلار چقدر دیگه چاپ خواهد شد و آیا به ضرر مارکت است یا به فایده مارکت است. و بدون شک به فایده مارکت است و قیمت ها را رو به بالا میبره. تا کجا به بالا میبره امروز در ویدیو در موردش صحبت میکنیم. سلام خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال باشین. اولتر از همه از چارت M2SL و این نشان دهنده خزانه امریکا در روی دنیا در کسایی که هم قرضه گرفته از امریکا، هم پول داره، قرضای کوتاه مدت، قرضای بلند مدت و چقدر پول امریکا در دوران است در داخل کشورهای دنیا و در خود امریکا در حال پروسس است یا مردم دارن و تجارت از استفاده میکنن. این نشان دهنده از او است. میبین نزدیک به ایتیج جدید خود است. یعنی ایتیج جدیدش اول اینجا 21.73 تریلیون بود، فعلا قیمت 21.56 تریلیون است. چی رخ میده زمانی که پیسه زیاد چاپ میشه؟ یک، تورم بلند میره، دو، نرخ بهره را باید اینا بلند ببره. و در یک طرف زمانی که نرخ بهره اینا بلند میبرن کوشش میکنن که پولا را پس از پیش مردم بگیرن و زمانی که نرخ بهره بلند میره به این معنی است که تورم زیاد داریم و زمانی که تورم زیاد است تقریبا یک سال یا 6 ماه گذشته بعد از او اینا میان نرخ بهره را بلند میبرن و 6-7 ماه گذشته و همگی پولدار شده و همگی پولای خود از داخل کریپتو یا استاک میکشه پس دوباره و هر قدری که رشد میکنه به مو اندازه پول تزریق میشه داخل جامعه و همون قدر پول از امریکا سرازیر میشه به یک کشور و همون قدر تورم بلند میره. زمانی که تورم بلند میره با تورم همچون استا مثل بیت کوین و اتریوم بلند میره. فعلا که بلند نمیره سیاست‌های ترامپ است، به خاطر که من در ویدیو قبلی گفتم که چی گپا است داخلش، چرا این کارا را انجام میده ترامپ. در ویدیو قشنگ براتون گفتیم که چرا ترامپ این کار انجام میده. نمیخوایم که زیاد وقت ویدیو را بگیرم و امروز درباره مکمل درباره بیت کوین گپ میزنم. و اینجا ببینین سال هاست و ماه هاست از اکتبر 2023 از اکتبر 2023 شروع کردن با چاپ کردن پول زیاد و چند درصد رشد نشون میده؟ 4.2% رشد نشان میده. 4.2% یعنی پول زیاد تزریق شده از اول حالا بگید در سال 2023 تا بالا 4% پول امریکا زیاد شده. یعنی که تورم باید بلند را. چرا؟ به خاطر که اینا پول زیاد چاپ کردن و مردم پول زیاد دادن و این بیانگر از این است که پول کم ارزش شده میره و کسایی که در امریکا پول زیاد دارن اینا انگیزه و سرمایه گذار هستن. اینا وقتی میبینن که پول زیاد چاپ میشه پول خود سرمایه گذاری میکنن به خاطر که میفهمن تورم بلند میره و تورم زمانی که بلند میره پولای زیاد کم ارزش میشه. پس چی میکنه؟ کجا اینا رو نجات میده؟ خانه، طلا، بیت کوین، نقره، مثلا این چیزایی که بالاش سرمایه گذاری بکنن و اینا رو میان به سرمایه گذاری، چون میفهمن زمانی که شروع کردن با چاپ کردن دلار ارزشش پایین میاد. حالا شاید شما بگین که یه اسپایک چی از سال 2020-21 زمانی که کرونا آمد تقریبا 40% پولی که امروز در دنیا شما میبینین در زمان کرونا به وجود آمد چاپ شد تا سال 2000 تا اول مارچ 2022. اول مارچ 2022 پول چاپ کردن امریکا و 40% تمام پول دنیایی که شما فعلا دارین داخل یعنی با دلار شمرده میشه 40%ش فقط زمان کرونا چاپ شد. تو به زمان امریکا 15.53 تریلیون داشت تقریبا و بعدش در اوج خود که بعد 40%ش چاپ شد 21.78 تریلیون دلار پول داشت. یک رشد 40% نشان میده. به این مناسبت که یعنی پول زیاد تزریق میشه بالای بیت کوین، بالای طلا و مقصد میبینید طلا رشد کرده، بیت کوین مثلا رشد کرده 100,000 شد و اینا کلش به خاطر اینه که پول زیاد چاپ میکنن. پول مردم کسایی که در امریکا در هر جای دیگه کار میکنن پولشون روز به روز به ارزش تر شده، چون از این زمانی که رشد میکنن پول زیاد میشه و هر چیز دانای زیاد شده ارزشش خواهد دست میده. اگر شما ببینید یک تخم مرغ 5 سال پیش مثلا در امریکا چند قیمت داشت و فعلا چند قیمت داره، شیر، گاز، نمیفهم مواد خوراکی اولیه مثل روغن همه چیز قیمت شده و به این خاطر ارزش پول پایین رفته، چیزا قیمت نشده. مثلا پی 500 یک رشد در یک روز تقریبا 1% نشان میده. مثلا پی 500 دانه برترین کمپانی‌های امریکا است، یعنی 1.4% رشد نشان میده و این یک خبر خوب برای کریپتو است. کریپتو همچنان یا تعقیب میکنه و اینجا شما ببینین 1.3 تریلیون دلار به ارزش بازار سهام امریکا اضافه شد. اینجا
و تمام مارکت رفت به طرف سعودی و زمان S&P 500 یا 500 که هست این اساسا اپل، انویدیا، مایکروسافت، گوگل، میتا تمامش داخل همون هست و وقتی که اینا رشد میکنه و هم رشد میکنه، یعنی 1.4% و بسیار زیاد پول است. این تمامش که حسابی 1.3 تریلیون 1 چند درصد از اون میشه، یعنی خبری بسیار خوب است. و همچنان پوتین پروسه این معاملات نفتی با چین و هند را از بیت کوین و تتر استفاده میکنه. روی طرز گفته یعنی که ویزا کارت و ماسترکارد کار نمیکنن، بانک ها سویفت روسیه کار نمیکنن، اینا مجبور هستن با بیت کوین و اتریوم یا تتر یا دیگه استیبل کوین ها استفاده بکنن تا به خاطر که ترید بکنن و به خاطر که خرید و فروش بین نفت و همه چیزی که داشته باشه. و یک گام بسیار بزرگ برای کریپتو است، به خاطر که کشورها همچون روسیه استفاده میکنن به خاطر خرید فروش نفت و گاز و همه چیز خود از بیت کوین و استیبل کوین خوب یا خصوصا از کریپتو استفاده میکنن که یک خبر خیلی خوب برای کسایی که کریپتو دارن و کسایی که دوست دارن کریپتو هستن. بعض وقتا داخل توییتر خودم پست‌های زیاد میگذارم، اخبار هر چیز تازه آمده باشه داخل توییتر خودم میگذارم، پس مطمئن شوین که مرا فالو دارین داخل توییتر و همچنین یوتیوب مرا فالو دارین، اونجا هم چیزا میتونید. بیت کوین رشد میکنه، آلت کوین انفجار خواهند کرد، اینجا هم میتونن زندگیتون رو تغییر دهد. کلید موفقیت چیست؟ صبر و استقامت. در بازار ارز دیجیتال و هر بازار دیگه اگر صبر نداشته باشی هیچگاه پولدار نمیشی، پس باید صبر داشته باشی و آموزش ببینی. قیمت‌های بعدی که برای بیت کوین داده میتونم تاریخ 17 و 18 زمانی که FOMC بیایم، اگر خبر با قسمی که من در ویدیو قبلی گفتم خوب بود برای بازار، میتونه که بازار قیمت‌های بالاتر از 90000 ببینن، چون لیکویدیشن در 90000 خیلی زیاد وجود داره. مثلا شما در لیکویدیشن کریپتو را ببینید، سمبل مدل 2 رو ما ببینم، سمبل بیت کوین مثلا بهم 2 هفته‌ای رو ببینید بالاتر از قیمت‌های 85000 و اینجا به خاطر که ببینید اینجا قیمت چند بود؟ در قیمت 84000 چند صد میلیون دلار لیکوید بود. اینجا بود قیمت زمانی که براتون ویدیو گفتم با اینجا آمد کل زیرا لیکوید کرد و قیمت‌های بالا، قیمت 85000 و هم تو بالا به این طرف 90 از 87000 و هم تو بالا به این اینجا لیکویدیشن‌های بسیار زیاد وجود داره. اگر خبرها خوب باشه باید مارکت به اینا کل زیرا لیکوید بکنه. اگر ما مثلا یک ماه رو ببینیم قیمت 100000 فعلا 42 میلیون دلار در لیکویدیشن در یک پوزیشن باقی 36 42 32 26 این مقدار، یعنی ببینید بسیار زیاد میلیون ها دلار اینجا در لیکویدیشن وجود داره. قیمت اگر 100000 شوه کلگی لیکوید بکنه و زمانی قیمت به فقط به این استقامت برسه، این استقامت برسه تمام کسایی که اینجا شورت گرفته بودن تمام از اینجا لیکوید میشه، چون به خاطر بازار پس دوباره بالا میره و مارکت همیشه وقت به طرف میره طرف که لیکویدیشن باشه، چون تمام صرافی‌ها دوست داره کسایی لیکوید بکنن، کسایی که پوزیشن‌های مخالف یا پوزیشن‌های دارن که در جیب از اینا پول زیادی میاد و اینا دوست دارن که برن اینا لیکوید بکنن و بدون شک بازار به اون طرف میره و زمانی که به اینجا 100000 بزنه بدون شک پس دوباره یک پول بک یک کار میکنن که پس دوباره ایتیج بزنه و قیمت‌های 112 115000 به این قیمت‌ها به بازار پس دوباره واکنش نشان بده و اینجا باشه که من پس دوباره رو به فروختن یا بکنم و بعدش قیمت دیده روند دیده ای کار انجام بدم. مگر تاریخ 17 و 18 خبر خیلی خوب باشه میتونیم که یک سعودی 9% یا 10% تا قیمت 92 93000 پر ما ببینیم اگر خبر خوب باشه. اگر خبر هم بد باشه که میتونیم پس دوباره چون گپ سیمی اینجا یک بار پوره کنم پس دوباره به گپ جدید یک 10% منفی بخوریم و دو چشم و اوش و گوشتون داخل توییتر ما باشه و اینستاگرام و کانال تلگرام که داریم. همون دقیقه که بیا خبر ما اون دقیقه میمونیمش داخل کانالای خود. شما میتونید همون دقیقه ببینید اگر خبر خوب باشه میگیم نرخ بره، اگر پایین به برای بازار خوب است، اگر نرخ بره بالا به برای بازار خوب نیست متوجه باشید. و ارزهای مثل اینه یا قیمتایی که براتون گفتیم بازم ما منتظر هستم این قیمتا برسه این ارز ما بخرم چون آینده بسیار خوب میبینم. اینجا ما خریدیم کلا فایدهش گرفتیم و بازم منتظر اینه دیگه قیمتا میباشم که یه ارز بخرم. یکی از ارزایی است که ترامپ هم دولت خود داره و هر زمانی که ارزهای دیجیتال و آلت کوین سیزن به بدون شک اینا پس دوباره رشد میکنه و قیمتایی که اول بفروشم $1 میباشم. مثلا اگه اینجا بخرم تا $1 مثلا من 200% فایده میگیرم. حالا نمیگم کارا بکو ولی من فقط پیش خود این کار انجام میدم. و یکی دیگه ارز دات از چند روز پیش هم براتون گفتم از قیمت تا اینجا مثلا 10% رشد کرده و اون رشد نیست که من میخوایم میشه. ما منتظر هستیم که حداقل برای ما 150% فایده بده بعدش بفروشم میشه. و این بود دلیل از بیت کوین که بیت کوین به کدام سمت روان میشه و این دلایلی که میکنم تمامش از خودم است. ما دلایل کسی دیگه مثلا زیادتر تماشا نمیکنم، نه تماشا میکنم ولی که حرفایی که میزنم حرفایی است که خودم انجام میدم میشه و تا یک وقت هم برای ما جوابدهی بوده و این دیتایی که دارم دیتای سامپل یا ساده است. همیشه وقت برای من سود داده، 70% مواقع برای من سود داده و خوش میشم که شما ما رو ببینین تماشا بکنین. حالا نیاز نیست کار انجام بدین، فقط ببینین که ما چی برای شما انجام دادم و چی کارهای خودم انجام میدم و بعد از 3-4 ماه بعدش متوجه میشین که آیا ما کار خوب انجام دادیم یا کار نه چندان خوب انجام دادیم. بعد شما میتونین تصمیم بگیرین. اگر شما صرافی ارز دیجیتال ندارین حتما صرافی بایننس استفاده کنید، لینکش در پایین است و 30% کمیشن کمتر بتین از
لینک ما وارد میشین. لینک هم در پایین است، یا هم QR کد اینجا اسکن بکنین. اگر در اروپا و آمریکا جایی هستین که فیوچرز برای شما کار از طرف میکسی یا کیسی اکس در پایین است، میتونین از استفاده بکنین و ترید بکنین داخل اروپا. و کسایی که فیوچرز استفاده نمیتونین داخل بایننس یا میتونین اونجا با فیز بسیار کمتر فیوچرز بازی کنین. لینک تمام صرفه در پایین دسکریپشن هست، میتونین که برین ببینین. اگر از این قسم ویدیو خوشتون میاد و دوست دارین که این ویدیو زیادتر ببینین، ما را حمایت بکنین، حتما لایک بکنین، یا کامنت زیبا بنویسین برای ما و همچنین شیر بکنین با دوستان کسانی که نمیفهمن چی کار انجام بدن، تا اینکه از این تحلیل استفاده بکنن و یک زندگی خوب برای خود بسازن. الله حافظ ناصر همه شما. همتون دوست دارم. زنده باد افغانستان. خدا حافظ، نگهدار همه شما.